جمع آمدن اهل آفت هر سباهی بر در صومعه عیسی علیه السلام جهت طلب شفا به دعای او. صومعه عیسی است خان اهل دل، هان و هان ای مبتلا این در محل. جمع گشتندی زهر اطراف خلق، از زریر و لنگ و شل و اهل دلق. جمع گشتندی زهر اطراف خلق، از زریر و لنگ و شل و اهل دلق. بر در آن صومعه عیسی صباح، تا بدم اوشان رهاند از جناح. او چو فارغ گشتی از اوراد خیش، چاشتگه بیرون شدی آن خوب کیش. جوق جوقی مبتلا دیدی نزار، شسته بر در در امید و انتظار. گفتی ای اصحاب آفت از خدا، حاجت این جملگان تان شد روا. هین روان گردید بی رنج و عنا، سوی غفاری و اکرام خدا. جملگان چون اشتران بسپای، که گشایی زانوی ایشان برای. خوشدوان و شادمانه سوی خان، از دعای او شدندی پا دوان. آزمودی تو بسی آفات خیش، یافتی صحت از این شاهان کیش. چند آن لنگی تو رهوار شد، چند جانت بیغم و آزار شد. ای مغفل رشته‌ای بر پای بند، تابزه خود هم گم نگردی ای لوند. ناسپاسی و فراموشی تو، یاد ناورد آن اصل نوشی تو. لاجرم آن راه بر تو بسته شد، چون دل اهل دل از تو خسته شد. زودشان دریاب و استغفار کن، همچو ابری گریه های زار کن. تا گلستانشان سوی تو بشکفت، میوه های پخته بر خود واکفت. هم بران در گرد کم، گرد کم از سگ مباش، هم بران در گرد کم از سگ مباش. با سگ کف ار شدستی خواجه تاش، چون سگان هم مر سگان را ناسهند. که دل اندر خانه اول ببند، آن در اول که خوردی استخوان. سخت گیر و حق گذاران را ممان. میگزندش تا زدب آنجا رود، و از مقام اولین مفلح شود. میگزندش کی سگ تاقی برو، با ولی نعمتت یاقی مشو. بر همان در همچو حلقه بسته باش، پاسبان و چابک و برجسته باش. صورت نقض وفای ما مباش، بی وفایی را مکن بیهوده فاش. مر سگان را چون وفا آمد شعار، رو سگان را ننگ و بدنامی میار. بی وفایی چون سگان را آر بود، بی وفایی چون رواداری نمود. حق تعالی فخر آورد از وفا، حق تعالی فخر آورد از وفا. گفت من اوفا به عهد غیرنا، بی وفایی دان وفا با رد حق. بر حقوق حق ندارد کس سبق، حق مادر بعد از آن شد کان کریم. کرد او را از جنین تو غریم، صورتی کردد درون جسم او. داد در حملش ورا آرام و خوه، همچو جزو متصل دید او تو را. متصل را کرد تدبیرش جدا. حق هزاران صنعت و فن ساخته است، تا که مادر بر تو مهر انداخته است. پس حق حق سابق از مادر بود، هر که آن حق را نداند خر بود. آن که مادر آفرید و زر و شیر،
پدر کردش قرین آن خود مگیر. ای خداوند ای قدیم احسان تو، آن که دانم وان که نه هم آن تو. تو بفرمودی که حق را یاد کن، زان که حق من نمی گردد کهن. زان که حق من نمی گردد کهن. یاد کن لطفی که کردم آن سبوح، با شما از حفظ در کشتی نوح. یاد کن لطفی که کردم آن سبوح، با شما از حفظ در کشتی نوح. پیل بابایانتان را آن زبان، دادم از طوفان و از موجش امان. آب آبتش خوز زمین بگرفته بود، موج او مر اوج که را می رو بود. موج او مر اوج که را می رو بود. حفظ کردم من نکردم ردتان، در وجود جد جد جدتان. چون شدی سر پشت پایت چون زنم، کارگاه خیش زاویع چون کنم. چون فدای بیوفایان می شوی، از گمان بد بدان سو می روی. من ز سهو و بیوفایی ها بری، سوی من آیی گمان بد بری. این گمان بد برانجا بر که تو، می شوی در پیش همچون خود دوتو. بس گرفتی یار و همراهان زفت، گر تو را پرسم که کو گویی که زفت. یار نیکت رفت بر چرخ برین، یار فسقت رفت در قعر زمین. تو بماندی در میانه آنچنان، بی مدد چون آتشی از کاروان. دامن او گیر ای یار دلیر، کو منزه باشد از بالا و زیر. نه چو عیسی سوی گردون بر شود، نه چو قارون در زمین اندر رود. با تو باشد در مکان و بی مکان، چون بمانی از سرا و از دکان. او برآرد از کدورت ها صفا، مر جفاهای تو را گیرد وفا. چون جفا آری فرستد گوشمال، تازه نقصان واروی سوی کمال. چون تو وردی تر کردی در روش، بر تو قبضی آوید از رنج و دبش. چون تو وردی تر کردی در روش، بر تو قبضی آوید از رنج و تبش. آن ادب کردن بود یعنی مکن، هیچ تحویلی از آن عهد کهن. پیش از آن کین قبض زنجیری شود، این که دلگیری است پاگیری شود. رنج معقولت شود محسوس و فاش، تا نگیری این اشارت را بلاش. در معاصی قبض ها دلگیر شد، قبض ها بعد از اجل زنجیر شد. نعت من اعرز حنا عن ذکرنا، ای عیشهو زن که و نجزی بالعما. دوست چون مال کسان را میبرد، قبض و دلتنگی دلش را میخلد. او همی گوید عجب این قبض چیست، قبض آن مظلوم که از شرت گریست. چون بدین قبض التفاتی کم کند، بابد اصرار آتشش را دم کند. قبض دل قبض اوان شد لاجرم، گش محسوس آن معانی زد علم. قصه ها زندان شد است و چارمیخ، قصه بیخ است و بروید شاخ بیخ. بیخ پنهان بود هم شد آشکار، بیخ پنهان بود هم شد آشکار. قبض و بست اندرون بیخی شمار، چون که بیخ بد بود زودش بزن. تا نروید زشت خاری در چمن، قبض دیدی چاره آن قبض کن.
زان که سرها جمله می روید زبون بس دیدی بس خود را آب ده چون براید میوه با اصحاب ده.